سلام عزیزان، روزتون بخیر. امروز میخوایم یک کیک موز بدون تخم مرغ درست کنیم. کسایی که تخم مرغ دوست ندارن استفاده کنن میتونن این کیک رو درست کنن. کیک ما 2 لیوان آرد داره، 2 پیمان آرد، 1 پیمان شیر، 1 پیمان شکر، 2 عدد موز حسابی رسیده و رنگش به تیرگی بره. حتما باید اینجوری باشه. موز سفید و سفت و نمیشه باش کیک درست کنیم. نصف پیمان روغن، 2 قاشق غذاخوری سرکه سفید، نصف پیمان گردو، 1 قاشق چایخوری وانیل، 1 قاشق چایخوری جوش شیرین، 1 قاشق مرباخوری بیکینگ پودر، 5-6 قطره اسانس موز، آرد، جوش شیرین، بیکینگ پودر و وانیل و همینطور شکر. این همه رو با هم مخلوط میکنیم. موزهامونم پوست میکنیم و چنگال له میکنیم. همونطور که میبینید موزمون رو قشنگ پوره کردیم. چون موز رسیده است خیلی سریع با یه ذره چنگال زدن پوره میشه. وافل رو باید از قبل روشن کنیم. دمای 180 درجه. قالبمون رو هم چرب میکنیم، کاغذ میندازیم. میتونید از این قالب کاغذی هم که لوازم قنادی دارن بگیرید استفاده کنید که نیازی به چرب کردن کاغذ هم نداره. موز، شیر، روغن، سرکه، چند قطره اسانس، این رو خوب با هم دیگه مخلوط میکنیم. کامل که مخلوط شد به آرد اضافه کرده و در حد مخلوط شدن آردمون هم میزنیم. زیاد نیاز به هم زدن نداره. افرادی هستن که تخم مرغ استفاده نمی کنن، دوست ندارن تخم مرغ یا رژیم تخم مرغی دارن، میتونن این کیک رو به راحتی استفاده کنن. یه آردمون کامل مخلوط شده. تمیر کیک منتقلش میکنیم به قالب. حتما باید 1/4 از قالب خالی بمونه، جا برای پف کردن و حجم گرفتن کیکمون داشته باشه. اینجا که رسید گردومون رو هم روش میریزیم برای تزیین. و میبریم که بذاریم توی فرن. عزیزان اینم از کیک ما که آماده شده. اینم بافت داخلیش. انشالله درست کنید خوشتون بیاد.